امروز میخوایم در مورد اتوماسیون داخل اف استودیو صحبت بکنیم. کلا اتوماسیون چیز خوبیه. چرا؟ چون شما یه سری دستورات رو به نرم افزار میدی و نرم افزار به صورت اتوماتیک اون کارهایی که شما میخوای برات انجام میده. اصلا کلا حس خوبی بهت میده. توی اکثر نرم افزارها هم ما اینو داریم. توی نرم افزارهای ادیت فیلم، توی نرم افزارهای آهنگسازی، اتوماسیون کلا چیز خیلی کاربردیه. حالا ببین ایناها اتوماسیونن، ایناهایی که اینطوری حالت خط دارن. حالا چه کاری انجام میدن؟ اینجا رو گوش کن. میبینی خودش به صورت خودکار داره صدا رو برای من باز میکنه. چطوری این اتفاق افتاده؟ من میام اینجا، این اینزلت مربوط به همین اسنیرمه. اینجا یه پلاگینی باز کردم که اینجا ما اون مود X و مود Y که توی چنل ستینگ و بقیه جاها داشتیم اینجا هم اونو داریم. اومدم از این مود Xش، ببین من که نمیتونم به صورت دستی هی بیام اینو تغییر بدم، پس باید یه اتوماسیون ازش بگیرم که به صورت خودکار، ببین خودش داره باز میشه. حالا اگر من این خط رو بیارم اینطوری کنم، ببین دقیقاً طبق این نقشه‌ای که اینجا براش کشیدم داره عمل میکنه. اوکی، پس این اتوماسیونه. حالا ما چطوری اتوماسیون بسازیم؟ خیلی راحته. ببین هر ناب و هر اسلایدری که داخل اف استودیو باشه، اگر روش کلیک راست بکنی یه گزینه هست Create Automation Clip. اوکی، من روی اینم کلیک بکنم میاد. من اگر روی اینم کلیک بکنم این میاد. اگر اینجا هم کلیک بکنم میاد. اگر بیام اینجا بعد بیام اینجا رو اینم کلیک بکنم این میاد. کلا شما از تمام ناب‌ها و اسلایدرهای داخل اف استودیو میتونی اتوماسیون بگیری. فرض میکنیم من میخوام اینجا مثلا این، خب میخوام کم کم ولومش هی زیاد بشه، یعنی اول ولومش کم باشه، هی هرچی میره جلوتر ولومش بیشتر بشه. من میتونم بیام از همین ولومی که اینجا توی میکسر دارم یه اتوماسیون بگیرم، یا اینکه بیام اینجا پیداش کنم از اینش اتوماسیون بگیرم، یا اینکه بازش کنم از این اتوماسیون بگیرم. هیچ فرقی نمیکنه، از هر کدوم اتوماسیون بگیرم گرفتم. ولی الان اگر من این اتوماسیون رو بزنم، ببین یه اتوماسیون گنده از اول پروژه تا آخر پروژه برای من ساخت. ببین اینه. ولی من فقط همین یه تیکه رو لازم دارم، دیگه نمیخوام یه اتوماسیون بلند از اول تا آخر پروژم باشه. اوکی، میام اینو روش کلیک میکنم، پیداش میکنم، اینه کلیک راست دیلت. برای اینکه فقط توی همون تیکه‌ای که میخوام اتوماسیون بگیرم، میام اون تیکه‌ای که میخوام رو سلکت میکنم، اینطوری دابل کلیک میکشم، زیاد شد، با کلیک راست جمعش میکنم. اینقدر میخوام باشه اتوماسیونم. حالا میام دوباره اینجا اینو باز میکنم، Create Automation. اتوماسیونی که ساخت اینه، در همین اندازه. حالا اگر من بیام این اتوماسیون رو اینجاشو بیارم پایین، ولومشو اینجاشو ببرم بالا، ببین هی داره زیاد میشه. اگه تا آخر باشه، اگر بیام و شیپ بهش بدم تا اینجا آروم میره، یهو سری میشه. اوکی، پس این بازوهایی که اینجا وجود داره رو شما میتونی خم و راست بکنی. حالا یه نکته اینجا به وجود میاد. بعضی از پلاگینایی که ما داخل اف استودیو داریم، یعنی بعضی از پلاگینایی که داریم خارجیه، مثل فب فیلتر، مثل ایزوتوپ، مثل نکسوس. اینها مال خود اف استودیو نیستش. یه پلاگینایی هستن که ما خودمون اضافه کردیم به اف استودیو. اینها رو وقتی میایم روشون کلیک میکنیم، مثلا من میام روی این نکسوس، وقتی روی ناب‌های اینجا کلیک راست میکنیم هیچ گزینه‌ای نمیاد. اگر دقت بکنید من اینجا این نکسوس رو شما ببین، این کاتا، میبینی که اتوماسیون گرفتم و داره باز میشه. این اتوماسیونش. چطوری این کارو کردم؟ میای اینجا روی نکسوس، مثلا این ریلیز، یه بار روش کلیک میکنی، یکم حالا باش بازی میکنی، انتخاب میشه. به هر حال اف استودیو میفهمه الان این فعاله. میای اینجا، ما اینجا یه گزینه ای داریم شبیه نابه، روی این کلیک راست میکنی، اینجا نوشته اسم همون
نابی که باش کار کردم آخرین بار. کلیک راست که میکنی تمام اون گزینه ها اینجا برات میاد. حالا کریت اتوماسیون کلیک. بیایم همینجا روی این پرکاشنه. ما اینجا اگر دقت بکنید 2 تا پوینت داریم، یکی اولش یکی آخرش. خب که اینا رو میتونیم بالا پایین ببریم و کم و زیاد بکنیم. چطوری میشه پوینت اضافه بکنیم؟ با کلیک راست. کلیک راست که میکنی یه پوینت برات میذاره به همین راحتی. این بازوها رو هم داریم. اگر روی این پوینت ها کلیک راست بکنیم یک سری حالت های مختلف برای پوینتمون به ما میده. الان به صورت عادی روی حالت سینگل کروه. اگر بذارم روی سینگل کرو 3 کروش یه کمی متفاوته. ببین شیبش فرق میکنه. میبینی؟ اگر بذارم روی همین حالت اولش میبینی شیبش یه طور دیگه است. اگر بیام بذارم مثلا روی حالت پالس، ببین یه تریک خیلی ریزی هم بخوام اینجا بهتون بگم، میتونی بیای اینجا. الان این پوینت هایی که من گذاشتم با این میزان بندی پروژه من کوانتایز میشه. خب یعنی ببین من اینو وقتی میخوام حرکت بدم اینطوری پله پله میره سمت چپ و راست. اگر آلتو نگه دارم آزاد میشه. ما این بالای پلیلیست چند تا گزینه داشتیم. یکی از این گزینه ها مال اتوماسیونه. ببین این وسطی که وقتی میزنیم روش 2 تا گزینه به ما میده، یکی استپ یکی اسلاید. اینا چی هن؟ ببین مثلا من اسلاید رو فعال میکنم. خب وقتی فعاله من اینو که میبرم جلو پوینت های بعدی هم باهاش میره جلو، یعنی فاصله این پوینت تا این پوینت کمتر نمیشه. کل اتوماسیون منو داره میبره جلو. وقتی اینو ور میدارم چی میشه؟ اینطوری. یه حالت دیگه داریم استپ. وقتی استپ فعاله من اینو که بگیرم با کلیک چپ بکشم همینطوری به صورت تیرباری برای من پوینت میذاره. اینم باز متناسب با میزان بندیه. اگر من آلتو نگه دارم و بکشم میبینی که خیلی شدیدتر شد. حالا مثلا من میخوام اینا رو پاک بکنم، کلیک راست رو نگه میدارم و میکشم، دارم پاکشون میکنم. رو خودشون نمیشه، فقط باید یه جای خالی بگیری بعد اینطوری بکشی. حالا میخوایم یه کار باحال بکنیم. من اومدم اینجا یه دونه اتوماسیون ساختم برای ولوم این پرکاشنی که اینجا داشتم. میخوام دقیقاً همین اتوماسیون به چند تا ناب و اسلایدر وصل باشه. یعنی الان وقتی این داره میره بالا فقط این ناب اینجا، فقط این داره حرکت میکنه. اوکی. من میخوام مثلا این صدای ایمپکت هم با همین پرکاشنه ولومش دقیقاً همینطوری بیاد بالا. میام روی این مال اینو پیدا میکنم اینجا، میام اینجا، میام روی ولوم این، یعنی اون ناب یا اسلایدری که میخواد وصل بشه به همون اتوماسیون. روش کلیک راست میکنم و لینک تو کنترلر اینو که بزنم یه پنجره این شکلی برای من باز میشه. اینجا ما یه گزینه‌ای داریم الان روی نانه. اینو که بزنم تمام اتوماسیون هایی که من توی این پروژه دارم و برای من میاره اسماشو. اسم این اتوماسیون ما چیه؟ پرکاشن 010. حالا همون اسمی که داره معمولا میاد این آخر. ببین اینه. اینو میزنم. الان اگر اکسپت رو بزنم این وصل میشه به همون اتوماسیون. نکته که وجود داره ممکنه برای شما این ریموو روشن باشه. اگر ریموو روشن باشه تمام نابا و اسلایدرها دیگه رو قطع میکنه و فقط همین ناب جدیدتون روت میشه. پس من اینو برمیدارم که دوتاش همزمان روت باشه. حالا اینو میزنم. ببین دوتایشون با هم دارن حرکت میکنن. شما میتونین بی نهایت ناب و اسلایدر رو وصل بکنین به یک اتوماسیون. کاربردش چیه؟ پروژهتون خلوت‌تر میشه، سبکتر میشه و سی پی یو کمتری استفاده میکنه. خیلی خیلی میتونه مفید باشه. یه کار باحال دیگه ای که میخوام بهتون یاد بدم، فرض کنید من اینجا 2 تا از این اتوماسیون دارم. میتونم بیام این 2 تا رو با هم ادغام بکنم، مرجشون بکنم. چطوری؟ اول سلکتشون میکنم، کنترل رو نگه میدارم روی کیبورد، 2 تایشون رو سلکت میکنم و کنترل جی. میبینی شدن یکی. حالا شما وقتی که میای روی اتوماسیون اینجا کلیک میکنی، روی سمپل و آودیو و بقیه چیزا وقتی کلیک میکنیم اون پنجره چنل ستینگ میاد که قبلا آموزششو گذاشتیم. روی اتوماسیون این پنجره میاد. قبلا یه پنجره دیگه میومد که خیلی ساده و هیچ امکاناتی نداشت، ولی این الان خیلی حرفه‌ای‌تر شده توی نسخه جدید اف استودیو. یا از اینجا میتونی بیای یا رو خود همین اتوماسیون این بالاش دوبار کلیک بکنی میاد. اینجا ما چند تا چیز باحال داریم. یکی همین مپیه که اینجا به ما داده. ما از همینجا میتونیم اینو
طراحی بکنیم، یعنی اتوماسیونمون رو از همینجا بکشیم اونجا هم داره تغییر میکنه. این که خیلی ساده، قشنگ میدونید داره چیکار میکنه. ما اینجا دو تا ناب داریم، یکی مینیمومه یکی ماکسیموم. اینا چیکار میکنه؟ ببینید مثلا من اینو میارم پایین، اینجا هم بالا، اصلا میام یه همچین شیپی رو میکشم. اینجا باید ولوم این پرکاشن من 0 باشه، اینجا باید ولوم پرکاشن من 100 باشه. حالا میام اینجا، ببین الان 100، اینجا هم 0. خب این مینیموم و ماکسیموم میاد اون 0 و 100 رو برای ما تعیین میکنه. یعنی ما میتونیم بیایم بگیم صفرش اینجا باشه، ببین صفرش اینجاه، یا مثلا میتونیم بذاریم روی 50%. ببین این در پایین ترین حالتش میشه 0 دسیبل، یعنی انگار نه کم شده نه زیاد. مثلا میتونم بیام اینو بزنم کپی، حالا این دیگه این کار الکیه چون قبلا خودم گذاشتم، بعد بذارمش روی 120، بزنم دوباره کپی و اینجا بزنم پیست. خب الان ماکسیموم ما هم میشه همین 120، دیگه از 120 بیشتر نمیشه. ببین دیگه اینو ما از این بالاتر اصلا نمیتونیم ببریم، سقفش شد 120. این پایین ما یه سری آپشنا داریم. اول از همه اینو که بزنید شما رو میبره به همون نابی که این اتوماسیون بهش وصله، یعنی این ناب. ببین وقتی میزنم میاره منو اینجا. این یکیو که میزنی یه حرکتی هم میده، میگه این نابه، که اگه تو اینها گمش کرده بودی متوجه بشی که به این ناب وصله. اینو که بزنی پاکش میکنه که من نمیخوام پاک بشه. اینجا هم تعداد اون ناب هایی که متصله به این اتوماسیون رو برای شما کشیده. اگه بخوای ناب دیگه ای اضافه بکنی یا اسلایدر دیگه ای اضافه بکنی، این به علاوه رو اینجا میزنی. حالا اینو میتونی بزنی که دیگه نشون نده، اوکی رو میزنی. الان روی هر نابی که کلیک بکنی اضافه میشه. من الان روی این میزنم، ببین این اضافه شد، این اضافه شد، ببین اینجا دارن اضافه میشن، این اضافه شد. الان همشون میبینی همه با هم حرکت میکنه. حالا من اینو یکم میبینی هنوز این به علاوه فعاله. من الان میتونم بیام اینو هم اضافه کنم، اینم اضافه کنم، اینم اضافه کنم، اینو ببین همشون متصلن به همین. این آچاره هم بزنی همون پنجره لینک کنترلر میاد. از اینجا هم میتونی بیای مثلا اینورتش بکنی که برعکس عمل بکنه یا همون حالت عادیشو. یه سری آپشن‌های خوبی اینجا بهمون میده. یه گزینه اینجا داریم که وقتی میزنی اول که میتونی حالا سیو بکنی و آپشنایی که اینجا داره، خیلی اینجا گزینه‌های زیادی داره، ولی مهمترینش یه کاری که میتونیم بکنیم اینه که میتونیم اینو بیایم کپی بکنیم، این اتوماسیون رو کپی کنیم و بیایم اینجا روی یه اتوماسیون دیگه. این پروژه رو دیگه داغونش کردیم، بیایم اینجا پیست استیت، دقیقاً همون اتوماسیون رو کپی کرد روی این اتوماسیون. اینجا گزینه زیاد داره، شما میتونید فیلترهای مختلف. یه چیزی، یه گزینه اینجا داریم نوشته LFO. این LFO چیه؟ ببین من LFO رو میزنم، ببین الان فعاله. از اینجا میتونم دیگه هر شیپی که میخوام به اتوماسیونم به صورت خودکار بدم. ببین اگر کلیک راست بکنید میتونید باز همینا هم یه کمی باهاش بازی کنید. ببینید تمام چیزهای مهمی که در مورد اتوماسیون توی FL استودیو باید بدونید و بهتون گفتم. تمرین بکنید تا کاملا مسلط بشید بهش. تا ویدیو بعدی لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. کامنت انگلیسی فراموش نشه. حمایت کنید که دوباره برگردیم به همون حالت قبلیمون و البته بریم بالاتر، یعنی 5000 تا رو دیگه رد کنیم بریم تو 10000 تا 20000 تا. همین تا ویدیو بعدی میبینمتون.